خب موضوع بعدی بلو اسکرین میگن برش یا با فارسی میگن صفحه آبی است. موضوع درس بلو اسکرین یا صفحه آبی است. خیلی خود مشکلات صفحه آبی یا بلو اسکرین که به انگلیسی برش میگن، یک صفحه که با رنگ آبی است، بعض وقت یک مشکل که کمتر پیش میاد او صفحه ظاهر میشه. اینا هم مشکلات که میاد در کدام پرزه که خرابی با وجود میاد که این صفحه آبی برای تو ظاهر میشه. من خودم زیاد سر میخورم، زیادتر در ویندوز سر میخورم. زیادتر در چی سر میخورم؟ در ویندوز زیاد سر خوردیم، در آرد زیاد سر خوردیم، در یا زیاد سر میخورم. صفحه آبی در کدام حالت میآید؟ یعنی بلو اسکرین در کدام حالت میآید؟ صحیح؟ وقتی که رامت مشکل داشته باشه، چی داشته باشه؟ رام اگر خراب باشه خیلی تصویر نمیده. پیشتر گفتیم نه؟ حال خیر رام جور است انداختی. اینا مثلا چه رقم مشکل پیش میاد؟ کمی توضیح برات بدم میفهمی. یک رابطه سرعتش 2400 سرعت رو میفهمی نه؟ یک رابطه سرعتش 2133 سرعت ها فرق کنه یا نه؟ انداختی 2000 سرعت کمتر روشن میشه، کار میکنه. بعض وقت مثلا یکم پروگرام رو سر ران بکنی شار بیشتر که بیام یک بده بلو اسکرین میده. این مشکل رام دایی است که اگر رام با هم دیگه سازگار نبودن این مشکل برای تو پیش میاره. یکی یک رام مثلا سپورت یک کمتر سپورت میکنن 16 جی بی رام، تو 32 جی بی رام پارتی روشن اگر شود تا لحظه کار میکنن باز بلو اسکرین میده. یعنی رام سپورت کردن نمیتونه. در صورت مراد تبدیل شود جو. دیگه موضوع ویندوز است. موضوع چی است؟ ویندوز ویروس ده میکاره میکنه. ویندوز که ویروس ده خودش دبل اسکرین میره. صفحه کابی میاد پس صفر میشه فیصدیش تا 100 پیش میره بعد پس ویندوز ریستارت میشه پس هم میده. ویندوز اگه ویروس بزنش مشکل پیدا کنه خرابی را پیش میره. یک مشکل بایوس است. هرگاه بایوسی که امترد از حالت عادی خود برآید، یعنی بایوس نیاز پیدا کنه که بایوس باید اپدیت شود، بلو اسکرین دوباره میره. هرگاه زیاد که امترد بلو اسکرین داد باید که امترد چی کنی؟ بایوس کنی. اگر در بایوس جو نشد باز میری باید دیگر رو چک میکنی. دیگه مشکل ریبان است. ریبان در کدام حالت مثلا مشکل ریبان می باشه؟ ریبان قطع وصل شود. چی شود؟ قطع وصل. هنگامی که مثلا تو بساب صحیح در جای خود نشته خود ریبان قطع تکایش و صحیح یک طرفش بلند و یک طرفش پخش است، این که سرش برق قطع وصل میشه یک بلو اسکرین میده. باید ریبان ها هم چک شد. دیگه مشکلات خود اسکرین است. خود مشکلات چی است؟ اسکرین هم مشکل داشته باشه بلو اسکرین میده. دیگه مشکل آی سی اچ است. آی سی اچ برش میگن. اگر همیشه بلو اسکرین داد چند لحظه کار میکنی بلو اسکرین میده باز کمتر آی سی اچ باید تبدیل شود. دیگه مشکل آی سی آیو ایره باید چک میکنی. اگر در این حالت ها مثلا جور شده که ضرورت به ترمیم دیگه نیست. اون بلو اسکرین دیگه کمتر نمیده. خب زیادتر که مردم سر میخورن ویندوز رام است بعض وقت در بایوس پروگرام میکنن جور میشه. یا خود مشکل چی میباشه؟ سی پی یو. اگر همیشه باز دید کدام از حل نشد در سی پی یو اگر رسیدی دیگه در سی پی یو باز دیگه رای حل نداره باید تخت تبدیل شود. بگیر دیگه موضوع سلاید بعدی ما مشکلات بایوس. یعنی خود بایوس پرابلم یا مشکلاتی که بایوس میتونه رو چی کنه؟ حل بکنه. یعنی توسط پروگرام کردن بایوس ما میتونیم مشکل چی کنیم؟ حل بکنیم. هر که اینترنت صفحه آبی داد پیشتر گفتم من بلو اسکرین داده میره بایوس پروگرام چی میشه؟ جور میشه. دیگه هرگاه که اینترنت
روشن نمیشد. بیشتر نه پاور خو نخوندیم. بعض وقتا چک میکنی که اینترنت کل جای جورش هم روشن نمیشه. بطری بایوس هم میباشن؟ بطری یکی خواب خو یکی هست او رو میگه چی بالا روشن نمیشه. باز چپ پروگرام کو جور میشه. دیگه که اینتر سر وقت ریستارت شده میره. روشن میشه تصویر داره. پس ریستارت میشه. روشن میشه پس ریستارت میشه. روشن میشه پس ریستارت میشه. اگر سر وقت که اینتر ریستارت شده میره باز که اینتر چی گو؟ یعنی مشکلات بایوس داره. بایوس پروگرام کو مشکلش حل میشه. دیگه ریستارت نمیشه. دیگه که اینتر تصویر نداره. بیشتر هم اشاره کردم اگه که اینتر تصویر نداشت یک دلیلش بایوسش مشکل داره. دیگه شناسایی چارج یا بطری. یک کمتر بطریش هم میکشی کار نمیکنه دیگه. پس میدونی بطری قبول بازش پروگرام جور میشه. یا یک کمتر چارج نمیگیره. قبل از کمتر جور بوده آی سی هایش هم چک میکنی. همو ترانسفور اول دوم پاور چک میکنی. کل جای برق هست. هیچ مشکل نداره در چارج گرفتن. یعنی در سوزن چارجر برق میه. در خود تخت هم برق عبور میکنه. بعد کمتر چارج نمیگیره. هرگاه در شناسایی بطری و چارج مشکل پیدا کردی او هم زیادتر در مدلای نوی مشکل پیش میاد. در مدلای سابقه نه. در جدید اگر این مشکل پیش آمد باعث پروگرام بود. حتی یک کمتر نسل 11 بود جدید SSD کشیده بود پس انداخت و قبول نمیکرد. میره خلش آمیداد. مشکلش بایز پس پروگرام کرد یعنی واردس 11 داشت باشه پروگرام کو پس رو شناسایی کنه. حافظه رو اگه نمیشناخت بعض وقت که اینطورا بایزش کو جور میشه. دیگه جای کیبل اینترنت کار نمیکرد بایز کو جور میشه. اینی وای فای رو من خودم سر خوردم. یک اینترنت نسل 4 بود. وای فایش روشن نمیشه. دیگه برو کارت وای فایش خراب است. دیگه کارت وای فای جور انداخت و بالا کار نمیکرد. را بایز که جور شد. خراب اول وای فای کار شد بس تبدیل کرد بالا دو جور شد. یعنی معلوم شد که این مشکل نداره. بایز کرد جور شد. راند پاور هم میفهمی؟ گیم در یکان دفعه دلش روشن میشه یکان دفعه دلش نشد روشن نمیشه. یعنی بعض وقت پاور میکنه بعض وقت یکان دفعه کمتر میگه سخت چلولی میکنه. یکان دفعه روشن میشه یکان دفعه نمیشه. بازمی رو اگر ما بخوایم بایوس کنه دیگه بعض وقت رندم تصویر یکان دفعه تصویر داره کمتر یکان دفعه نداره. این دلش تصویر میده دلش نشد نمیده. بازی رو هم اگر بایوس کنیم جور میشه. اگر با این مشکلات ما سر خوردیم با پروگرام کردن بایوس این مشکلات ما حل میشه. حتی گفتن که با جدا ساختن حافظه کمتر هم اگر جدا شد قبول نکرد بایوس کمتر جور میشه. صحیح؟